تلفظ لغات انگلیسی نرم افزار اکسل. سلام همراهان زبان پلاس، امیدوارم حالتون عالی باشه. من حامد زمانی هستم و توی قسمت 179 مینی دوره ICDL قرار هست با همدیگه در کنار خانم میرحسینی مؤسس گلوری آیلتس یاد بگیریم تلفظهای درست لغات انگلیسی نرم افزار اکسل رو که خیلی خوشحال میشم مثل همیشه همین اول ویدیو ما رو با لایک، کامنت، سیو و اشتراک گذاری حمایت کنید که باعث دلگرمی ماست. بریم سراغ آموزش. خانم میرحسینی ممنون از حضورتون. یک بار دیگه که نرم افزار ورد رو در پست های قبلی توضیح دادیم و قرار هست توی این ویدیو آموزشی نرم افزار اکسل لغاتش رو یاد بگیریم. Hi, let's practice the pronunciation of Excel vocabularies. I'm Gloria Mirasini. خب بریم سراغ آموزش. خانم میرحسینی باز هم ما توی نرم افزار اکسل که درسته. بله، اکسل. زبانهایی رو داریم: زبانه هوم، زبانه اینسرت، زبانه پیج لیاوت، زبانه فرمولاز، فرمولا، زبانه دیتا، زبانه ریویو و زبانه ویو. توی زبانه هوم یه خورده سریع‌تر بریم. خب کلیپ بورد که درسته، کپی، کات، پیست درسته. بعد توی تکس هم چیز خاصی نداریم. اینجا یه گزینه داریم با نام شیدینگ یا فیل کالر or shading. بعد گزینه این زبانه بهش میگن alignment یا بعضیا حتی جیر هم تلفظ میکنن که نباید تلفظ. alignment بس درسته. بعد گزینه های اینجا داریم تکس، direction or direction، هر دوتا اوکی هستش. تو برنامه ورد هم گفتیم در موردش. بعد اینجا برای شکست متن استفاده میشه wrap text. W'ش خونده نمیشه. من عمدن بعضیا رو دوستان میام به صورت عمومی میگم که خودم شاید قبلا ها اشتباه میگفتم. گزینه merge and center. merge معنی ادغام کردنه. توی قسمت نامبر چیز خاصی نداریم. مثلا این گزینه percent رو داریم. به معنی درصد هستش. جنرال درسته. نامبر، کارنسی، اکانتینگ. کرنسی نمیدونم کارنسی میگفتم. و اینجا پرسنتیج پس درسته. فرکشن به معنای کسر. ساینتیفیک. اوکی. خودم واقعا نمیدونستم. تو قسمت کاندیشنال فرمتینگ، قالب بندی شرطی، کاندیشنال فرمتینگ. highlights rules greater than به معنای بزرگتر، less than کوچکتر، between بین، equal to equal به معنای مساوی. text that contains a date occurring یعنی تو این تاریخ رخ داده. occurring. بعد duplicate view. آره duplicate value. من این ویو رو اشتباه گفتم. duplicate پس نیست. اینا درسته. مثلا data bars, color scales, icon set. خب بعد تو قسمت insert که حالا درست میگیم insert sheet rows, insert sheet columns. اوکیه. sheet به معنی برگ از کاربرگ. تو قسمت clear all نیست. clear all. We can say clear all or all. تفاوتی نداره. clear formats clear contents معنی محتوا. بعد اینجا حالا درباره سام و اینا من توضیح میدم توابع. میریم تو زبانه insert. اینجا توی قسمت چارت خیلی recommended chart به معنی چارت به نوعی میشه. بذار من چند تا عدد بنویسم که اون چارت بتونین. ببخشید عدد میخوام بنویسم. خب بعد فقط حواستون باشه recommended تو قسمت چارت من خیلی سریع میگم. ستونی میشه کالم، لاین میشه خطی. این پای میشه دایره. پای یعنی سرکل، چیزی که دایره باشه، مدور باشه. کلوچه هم بهش میگن. کلوچه‌ای نمودار کلوچه‌ای. اپل پای. بار میشه نواری. این گزینه خیلی تو اکسل و ورد اینا با داریمش با نام ایریا درسته. این اوکی. این ای آخرش به نوعی تموم میشه.
بعد گزینه اسپارک لاینز درسته؟ Spark lines. اسلایسر Slicer. هایپرلینک Yes. تکست باکس. Text box. Yeah. این هدر هم فوتر توی ویدیوی قبلی هم میخورده روش بحث بود. Header and footer. هیدر اند فوتر. yeah. اوکی پس این درسته. بله. ورد آرت Word art. یه موضوعی که احساس میکنم خیلی اشتباه میگن. اول این بگم تو ایمیل میگیم ساین آپ، ساین این یا سیگن آپ. Sign. Sign. حالا sign up or sign in. Sign. خب اینجا یه گزینه‌ای داریم به معنای امضای دیجیتال به نوعی. ساینیتور لاین، Signature. سیگنچر Signature line. معنی امضا. آبجکت که درسته یا. موضوع. این فرمولای ریاضی رو بهش میگن اکویشن. Equation. سیمبل درسته؟ Symbol. سیمبل. Yeah. میریم تو زبانه پیج لی اوت درسته اینجا؟ Yes, yes. بعد گزینه پیج ست اپ، Page setup. سیدا درسته؟ Set up حالا سریع ما میگیم set up. مارجینز، Margins. مارجینز. یا. اورینتیشن که مرسی به من گفتین توی پست قبلی، پورتریت میشه عمودی. لندسکیپ یا. نه لندسکیپ. No. Landscape. Landscape and یعنی portrait. اس چسبیده به لنده. بله. گزینه بعد سایز که هیچی. این گزینه پرینت ایرا Area. اریا Yes, درسته؟ yes. این بریک به معنای یا بریکسه. Breaks. بریکس Breaks به معنی شکست صفحه. دقیقاً. بک‌گراند درسته؟ Background. این پرینت تایتلیز یا پرینت تایتلز. Titles. عناوین، چاپ عناوین. دوباره رسیدیم به موضوعی که من خودم توی اسکیل تو فیت این گزینه ارز بهش چی میگن؟ Width. ویت درسته؟ Yes. Width. این که میشه هایت Height ارتفاع. and هایت scale. هایت یعنی متفاوته. نه های یه دونش ادجکتیو هایت نام فرمش هستش. یعنی حالا اینجا توی بخش کامپیوتر شما بشینید هایت ارتفاع. های معنی بلند یا صفتی داره. این یکی از موضوعاتی که تو ویدیو قبلا بود، این خونه های مربعی که حالا بهتر میگن خونه های شبکه‌ای رو بهش میگن گرید لاینز یا گراید لاینز. Grid lines. پس توی ویدیو اشتباه گفته شد. گفته شده آره. پس گرید لاینز. Grid lines. هدینگ. Headings. هدینگ این که اوکیه. حالا میریم تو این زبانه فرمولاز. Formulas. بعد میریم زبانه فرمول. اینسرت فانکشن. زرت نیست. No, no, no. اینسرت نیست. Insert چون الان function. قبل از ویدیو بچه‌ها ما چک کردیم که ببینید آیا اینسرت یا اینسرت. گزینه سام جمع. سام به معنی جمع کردن. گزینه average. Average. خیلی جالب بود. کانت نامبر درسته؟ count. Count number. چند تا گزینه دیگه هم داریم مثلا اینجا، حالا نمیخوام واردشون بشیم. میریم تو زبانه دیتا. من چند تا گزینه بپرسیم که تایممونم نره. مثلا remove duplicate. Remove duplicate. دیتا اصلا والیدیشن. یو داره. اصلا آ داره یو. دیتا والیدیشن. Data validation. Yes. توی دیتا والیدیشن چند تا موضوع هست. خب این الو یا الو. Allow. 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 بعد any value. Value. اینجا text length درسته؟ بعد اینجا هم یک whole number. Whole number. اوکی این درست. clear all درسته؟ یا. توی زبانه ریویو هم حالا موضوعاتی که داریم Spelling. spelling. خب نیو کامنت که درسته؟ یا. protect sheet. Protect. معنای محافظت کردن. توی ویو هم مثلا نورمال داریم نماها. پیج بریک پریویو رو داریم. Preview. کاستم ویو. Custom view. پیج لی اوت درسته؟ زوم تو سلکشن درسته؟ یا. فری سپینز به معنای ثابت سازی نما. یه زبانه ما توی پستای قبلی آوردم با نام دیولوپر. از اونجایی که تایم نداریم و میخوایم سر 10 دقیقه این موضوع تمام بشه، خیلی خوشحال شدم که در قسمت 100 اگه اشتباه نکنم 79 مینی دوره آیسیدیل همراه ما بودین. حتما اگر دوست دارین این پست ها ادامه دار باشه و توی نرم افزارهای پاورپوینت و اکسل و غیره هم بگیم، عبارت زبان انگلیسی رو هم این پایین برای ما کامنت کنین و حتما اون رو لایک کنین و با دوستان خودتون به اشتراک بذارین. خواهم اشتراک اگه موضوعی هست سخیمت زنده باشید. میخوام یک پرایس
به شما بگم حالا یه پرزنت به شما داده بشه. البته آقای زمانی قراره به شما عزیزان داده بشه که در آینده حتما ما زبان انگلیسی رو در قالب آیتی خواهیم آموزش خیلی داد. خوبه. مرسی. ممنون. یادتون نره که از ما حمایت کنید. موفق و پیروز باشین. یا علی مدد. خدا نگهدار.